Банка шурбо? Аҷоиб. Банка шурбо. Mana ovаш in va yak ko'sa. Va mahsuloti ki digarash da yak ko'sa menozim mana. دوستان عزیز ما چنانه که به شما وعده کرده بودیم که بعد از برگشتن از سنگردک حتما بانک شوربای اکای مظفر رو میخوریم میرویم با وعده همون وفا میکنیم لیکن میبینیم که در اینجا نیز اکای مظفر نیز با وعده شون وفا میکنن همون نمودی تعام رو با ما میارن یا نمیارن دیدین باز نگوید که ما انسان های خیره هستیم ما انسان های هستیم که با وعده همون وفا میسازیم تو میشما چه هستیم اکای مظفر دویم در سفر کارات برار گیره هر شام سحر رفتیم بسم الله الرحمن الرحیم Banka şurbo میگه بانک شوربو عجویب بانک شوربو و این کوزه شوربو کوزه شوربو فهمیده که بانک شوربو نفهمیده این باید این کمش 7 ساعت تا 9 ساعت باید جوش خب الان لازم چه کنم هر یک این در آب جوش میبیادن این من میگم میجوشه آخه در چی میجوشه؟ در آب میجوشه در آب میجوشه در طرف آب هست خب در بوق میپزه این آب داره این در بوق میپزه ها شفاهمون من جوش داره سبی 7 ساعت این کمش 7 نوت تا 9 ساعت جوش نشه من هر یک در سلفان این محکم یکون چیزی به میکروب یا چند چون نیست این چند سون باشه با؟ من یک تا من همین 20,000 سون 20 سون خود هم میپزه من این اکنون این گوش کنه که اضافه ما خدا خواهد از ازبکستان برگردیم این حتما میچشیم حتما میچشیم بعد با تاجیکستان برگردیم تعریف شما را این چشیده تا نچشیم و بها دادن نمیتونیم تعریف شما در تاجیکستان میتونیم کدام وقتی که تاجیکستان اومده بعد مهمون میشیم بعد شما مهمون شد خود دارید نه روز اومدن با روز اومدن با در قرار محکم نکنی نروید اومدنی تو زنده باشه یکم مظفر اومدن ولی که حتما میچشیم یعنی ما امروز با امر خداوند از سنگردک با یک تابی بالا والا 30 لقطی برگشتیم و در همین شکم بانک شوربو در آید از طعم اون از مزه اون ما شما رو خبردار میسازیم همین طرز اکای عزیز خب اکای مظفر جان کجا داریم که بانک شوربو شما این جای همون دیروزه در آمدگی مو هست بعد دیده این کوری بانک بودم کوری بانک بودم کوری بانک پخته بودم من وعده کردم که شما باید همه چشید بله من به چیز مو همین یک دونه بانک ما خلاص انا می مدکت برای که برای وعده یک دانه بیتوان دیگه مونده مردم خوردن سبزه بالایی که از آب دریا غافل است هر غریبی رو خدا رزق هوایی میدهد همین هم در نصیب ما بوده است ان شاء الله میچشیم اکو بعد ببریم میرم خب این اکنون از اول تا آخر چخل میگیره در چخل میریزه در کجا میبره که ما استعمال میکنیم همش در کور ما این بانک شوربا باید محصولات در این بانک میندازیم در این محصولات گوشت کارتوشکا پیاز محصولات که در شوربا میندازیم حتما در بانک میندازیم این ایده کیه این ایده خودم شما کم این چیز اختراع بگیم این اختراعی نه این مال شما مال شما این کمش 7 ساعت تا 12 سال باید اونجا شد برای که سلمان می‌نازم در این برای که آبی که در این در جاگه دیگ گویم این داشتن حساب میکروب آب دیگ در بانک نداره اصلا بله میکروب نگاه داشتن سلامت باشه اکا خوب گلید اینا در کجا میریزین کنه یا اینا وقتی میرن ایخل میکنن بانک میرن برای یک بانک شوربا خوردن چیزا درپر میشن مولا که اگر امکانیت باشه ما یک کوسه میگیم در یک کوسه نه در دو کوسه سه کوسه خوب میشود کاملا برای که 3 نفره برای که یک بانک شوربا خوردن 2 کاسه درپر میشن برای یک بانک شوربا ما وقتی که
банка шурба در اوقات میدیم یک تا ویلکا یک تا اوشکا اینا من سلافان ما گفتن امانت که جای اکای مظفر بین سرحد تاجیکستان و ازبکستان واقع در ترسونزاده است. هر نفری که میدوید در اینجا استعمال میکند از نام کانال فرخ نعمت گپ میزند، اکای مظفر هم تندور کباب هم برکه شوربا را برای او ارزان میکند. همین قضیه که البته یعنی خواهش می‌کنم هر کسی که از اینجا میگذره حتما طعم طعم‌ها با تندور کباب خودم همتا ندارد. اینش رو میگم. بانک شوربا من سلامش شدیم ها. خب. سلام بانک ببینید چه خیلی تازه پاکیزه است. من لطفاً برای دست نسوختن. این کار. من بانک شوربا بکنم. این ندارم. اینا یک کاسه آبش می‌دم. آبش می‌دم. نه طبیعت من از بویش رنگ بوی من گاویادی نبارم. من آبش این و یک کاسه و محصولاتی که دیگرش به این یک کاسه می‌اندازیم من انشالله این دو کاسه میشه. من در بانک من هیچی ندارم. من بانک رو وظیفت این روزانگیش تمام. من این خیلی میکنیم کن برای خوردن و جای خوردن در قرآن و جای میبریم این چشیده تماشا میکنیم. بها میتیم. دوستان عزیز ما تونه چشیم بها نمیتیم. بویش خوب لیکن داخل این خوردن در قرآن که چگونه است رفتیم. دانی که زی آدمی چی میماند و بس مهر است و محبت است و باقی همه هیچ. نگاه کنید در یک جای ما قرار داریم، در یک جای هستیم که محبت انسانگری است در اینجا. یعنی چای برای ما رایگان بی پول، نان برای ما رایگان بی پول، تندور کباب، حتی برکه شوربا برای ما بی پول دادن. باور کنید این خصلت ها رو همان فرد صاحب می شود که مرد است یا در خدمت مرد است. اوه بیا کجا؟ و علیکم السلام. شما که دیدید بانک شوربا انا چشیده دونم حضور ما که یک چیز دیگه میخوام که همین از شما فهمم یگان غریب مسافری که در اینجا میمونه شما میتونه که رایگان یگان چیز خیلی خیلی البته در اینجا هر شب هر روز مسافران رهگذران این سه قرار ببینن خمیران ببینن بخیرن ببینن چوی نمازان خدمت تیار است. من در اینجا من ببینید بیرق ازبکستان زدیم. ازبکستان تاجیکستان یک خط دو زبان هم میزنن. ما ازبکی تاجیکی ما یک خط یعنی تاجیکستان ازبکستان. یک استاد ما میگفتن که تاجیک ازبک تارو یک تار است. زنده باشید یعنی همدلی از همزبانی بهتر است. اینها رو همون فرد صاحب میشه که خصلت‌های مردیگری رو صاحب است. ما کنون میخوایم که همون بانک شوربای تعریفی همون بانک شوربایی که ما شب خوب نکردیم گفتیم حتما آماده این رو استعمال کرده میگذاریم میچشیم بعد از اون به هم میدیم برای اکای مظفر. بسم یک دهن و هزار لذت و مزه همتا ندارد به همتا یعنی دستشون درد رو نبینن با مزه بینوبت توصیه میدیم پشیمان نمیشید اگر از خوشخانه اکای مظفر همین شکل طعام رو استعمال کنید. هرچند سیر هستم لیکن این رو تا نخورم از اینجا نمیروم. من نمیروم برای که وعده کردم خب اینش هم در نوبت دیگر من باید ببینم. اکای مظفر جان یک چای گرفته بیو یک چای نه خودش هم به هم تو پخته است. قریبتر بیو یک بار خوش میسوزم. این کارتوشکا رو نیز اولیجانو پخته است با مزه. اکنون سبزی که از همه خیراتر است که دیر میپزد این رو دیدن نکن. این هاشم به هم تو سبزیش هم به هم تو خب گوشت بباید چون جانی آدم
اینم حتما چشیدن در کن. یعنی دوستان عزیز شنیدن کی بود مانندی دیدن و حتی چشیدن. شما اوید حتما چشید پشیمان نمیشید. زنده بود دوستی، زنده بود صلح، زنده بود برادری، زنده بود مناسبت‌های روابطی، زنده بود آدمگری و محبت انسانی. سلام با آقای مظفر برای نان و نمکی دادهشون. هر وقتی که تاجیکستان آمدن ما نیز در خدمت این شخص هستیم. کسی می‌آید از اینجا از نام کانال ما گپ میزنن، آقای مظفر حتما کمی هم باشد نرخ رو ارزان می‌سازد. نمی‌دونم سلام از آن من این رو می‌خورم بعد می‌خورم. خداوند نگهدار شما.